دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کار فوق‌العاده جذاب و زیبایی دیگه. قرار هست امروز با هم این حاشیه فوق‌العاده رو ببافیم، حاشیه گل که با پترن زیبای آناناسی در دور اون بافته شده. فوق‌العاده جذاب هست دوستان این کار. مطمئنم که عاشق این کار میشید. بسیار مناسب هست برای لباس این کار و البته میتونید برای رو تختی، شال مبل و هر کار دیگه‌ای که شما دوست داشته باشید و مد نظرتون باشه این حاشیه زیبا رو برای اون در نظر بگیرید. من این کار بسیار جذاب رو همونطور که میبینید با کانوای فیلاتی لوکوب اون رو بافت زدم. توی 3 رنگ از اون استفاده کردم و قلابم هم قلاب شماره 2 میل بود. البته میتونید از قلاب شماره 1.5 1.75 هم استفاده کنید. نخم ظریف هست، نخ ضخیم‌تری داشته باشید. خب قاعدتاً کار بزرگتری بهتون میده. عالی هست برای حاشیه بافت پتوها رو تختی‌ها، خیلی چون که بزرگ هست خیلی زود میتونید اون رو به اندازه دلخواهتون در واقع اون رو برسونید و تو رنگ‌های مختلف ببافید و خلاصه کلی کیف کنید. بریم با هم دیگه برای دیدن این آموزش بسیار زیبا. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی لطفاً اون رو سابسکرایب کن تا آموزش های بعدی ما رو از دست ندید و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا یک گره میزنیم روی قلابمون باشه و 1 2 3 4 5 6 7 8 زنجیره میزنیم. میایم درون اولین زنجیره‌ای که زدیم یک پایه بست میزنیم و اینجا به این صورت یک حلقه تشکیل دادیم. در ادامه 3 زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند و ادامه میدیم درون حلقه بافت پایه بلند رو. 1 2 به این ترتیب ادامه میدیم درون حلقه 15 تا پایه بلند میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 16 پایه بلند. به این صورت 16 تا پایه بلند که در کل بافتیم، این نخی رو که همراه خودمون کردیم یک مقدار میکشیم و این حلقه خورده جمع میشه. میایم روی سومین زنجیره شروع رجمون میخوایم بست بزنیم، ولی بست رو میایم با رنگ جدید میزنیم. در واقع رنگ جدید رو میخوایم به کارمون اینجا اضافه کنیم. به این صورت بست رو با رنگ جدید میزنیم. همینجا 1 2 3 4 زنجیره میزنیم معادل یک پایه دوبل. میتونیم رنگ زرد رو اینجا قطعش کنیم و نخ‌ها رو یه مقدار بکشیم. خب حالا میام همینجا که بست رو زدم روی همین پایه 2 بار نخ روی قلاب دارم. همینجا این نخ‌های اضافه رو هم میتونید همراه کنید. یک پایه دوبل میبافم. توی 3 مرحله بافت میزنم. 2 تا پایه پس کنار هم شد. در ادامه میام روی پایه بعدی گندمیش رو میگیرم. نخهای اضافه همراه هم هست و 2 تا پایه دوبل هم اینجا میبافم که شد 4 تا پایه دوبل کنار هم دیگه و در ادامه 8 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 و 7 و 8 زنجیره. ادامه میدم 2 بار نخ روی قلاب دارم. میام در پایه بعدی تکرارش میکنم. 2 تا پایه دوبل یک جا میبافم. وارد پایه بعدی میشم و 2 پایه دوبل هم اینجا بافت میزنم به این صورت و در ادامه 1 2 3 4 5 6 7 8 زنجیره میزنم. این الگو دوستان تکرار میشه به همین ترتیب گفته شده. 2 تا پایه بعد هر کدوم 2 تا پایه
دوبل میبافم به این صورت. باید در نهایت من 8 تا از این الگو رو بافته باشم، 8 تا دسته به این صورت داشته باشم. پایه دوبل یک جا میبافم، پایه بعد الگو رو تکرارش میکنم، 2 پایه دوبل میبافم و 8 زنجیره میزنم و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور کارمون کامل میکنم. خب به این صورت ما رج رو به پایان رسوندیم. در پایان رج بعد از 2 تا دوبلی که توی یه قسمت بافتیم 2 3 4 5 6 7 8 تا زنجیره هم زدیم و میایم روی زنجیره 4م شروع رج یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رج بعدی با یک بست میام روی پایه بعد و روی پایه سوم یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم. وارد فضای زنجیره‌ای میشم، پایه بعد رها میشه، وارد فضای زنجیره‌ای میشم و شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه بلند که بافتم یک زنجیره میزنم و ادامه میدم درون همین فضا 7 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 و 7. به این صورت میام روی پایه ها 1 2 3 روی پایه دوبل سوم یک پایه کوتاه میبافم و این الگو رو دور تا دور باید تکرار کنم. میام در فضای زنجیره‌ای بعدی 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. یک زنجیره اینجا میزنم و باز ادامه میدم توی همین فضا 7 تا پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم. خب به این صورت 7 پایه بلند یک زنجیره 7 پایه بلند رو بافتم و در ادامه 1 2 3 روی پایه سوم یک پایه کوتاه میبافم و میام درون فضاهای بعدی این الگو رو کاملش میکنم. خب دوستان یه نکته رو اینجا بهتون بگم. برای اینکه اتصال بافت رو انجام بدیم شما میاد ابتدا یک موتیف رو کامل میبافید، یعنی طبق چیزی که گفته شد کاملش میکنید، تو فضای آخر کامل بافت میزنید و بست میزنید روی اولین پای کوتاهی که داشتیم، نخ رو کاتش میکنید. پس یک موتیف رو به این صورت کامل میبافیم و موتیف بعدی رو که میخوایم بهش بیایم اتصال بدیم به این صورت بافت میزنیم که درون گلبرگ ها رو کامل میکنیم. گلبرگ فضای یکی به آخر، یک فضا که کامل نبافته داریم، فضای یکی به آخر رو میایم 7 تا پایه بلند اینجا بافت میزنیم، دیگه زنجیره نمیزنیم. موتیف رو میاریم، ببینید این دوتا موتیف به این صورت از این قسمت و این قسمت به هم اتصال داده میشه. پس میام از فضای زنجیره موتیف کامل به این صورت قلاب رو وارد میکنم و یک پایه بست اینجا میزنم و در ادامه میام درون فضا، حالا اون 7 تا پایه بلند رو اینجا کاملش میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 1 2 3 روی پایه سومش یک پایه کوتاه میبافم.
ببینید به این صورت ما اینجا اتصال کار رو ایجاد کردیم و حالا در ادامه میام درون فضای زنجیره‌ای بعد 7 تا پای بلند رو بافت میزنم. 7 تا پای بلند رو که اینجا به این صورت بافتم دیگه زنجیره نمیزنم، میام روی گلبرگ کناری روی موتیف کامل در فضای تک زنجیره‌ای به این صورت قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، یک پایه بست میزنم و بافت رو ادامه میدم. درون همین فضای زنجیره‌ای 7 تا پای بلند رو اینجا کامل میکنم. 1 2 3 4 5 6 و پایه آخر که 7مین هست به این صورت. و در ادامه میام روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم یک پایه بست میزنم، یک زنجیره میزنم اینجا، دیگه باید نخ رو کاتش کنم. خب ببینید به این صورت دوستان این میشه شکل اتصال کارمون. من اینجا پس این نخ اضافه رو کاتش میکنم و در ادامه میبرم پشت بافت و اون رو پنهون میکنم. حالا دوستان هر تعداد موتیفی که شما به اندازه کارتون احتیاج دارید به این صورت بافت میزنید، موتیف ها رو اتصال میدید و در ادامه میایم که اون رو حاشیه کار رو در واقع کامل کنیم. خب در ادامه بافت تعداد موتیف ها رو که بافتیم و اتصال دادیم، حالا میخوایم برای حاشیه بافتمون میریم رج اول حاشیه. ببینید ما اینجا 2 تا گلبرگ رو اتصال دادیم، میایم از روی گلبرگ دوم این قسمت بالا توی فضای زنجیره‌ایش، خب تو فضای تک زنجیره‌ای قلاب رو به این صورت وارد میکنیم اینجا و 6 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 و 6 زنجیره. در ادامه 1 2 3 4 بار نخ روی قلاب میگیرم و میام روی پای کوتاهی که اینجا داشتم، روی پایه کوتاه این پایه رو میبافم. 1 2 3 4 و 5. توی 5 مرحله اون رو بافتم. در ادامه 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم و میام در فضای زنجیره‌ای گلبرگ بعدی در فضای تک زنجیره‌ایش یک پایه کوتاه به این صورت میبافم. به این شکل در اومد شکل بافت. خب و ادامه میدم. حالا 9 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره در فضای تک زنجیره گلبرگ بعدی یک پایه کوتاه میبافم. حالا 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 و 7 زنجیره زدم. اینجا دیگه تقریبا میشه گفت انتهای این موتیف هست. 1 2 3 4 بار نخ روی قلاب گرفتم و میام روی پای کوتاهی که اینجا دارم اون رو توی 5 مرحله بافت میزنم. 1 2 3 4 و 5 و باز ادامه میدم. 1 2 3 4 بار نخ روی قلاب میام روی اولین پای کوتاه روی موتیف بعدی، روی اولین پای کوتاهش و این رو میبافم توی 5 مرحله. 1 2 3 4 و 5 به این صورت و در ادامه 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره در فضای تک زنجیره گلبرگ بعدی یک پایه کوتاه میبافم و 9 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8
9 زنجیره در فضای زنجیره گلبرگ بعدی یک پایه کوتاه میبافم و این الگو رو ادامه میدم به این صورت که حالا اینجا ما 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم و 1 2 3 4 بار نخ روی قلاب روی پایه کوتاه میام اون رو بافت میزنم. توی 5 مرحله اون رو میبافم به این صورت و 1 2 3 4 بار نخ روی قلاب روی موتیف بعدی میام روی اولین پایه کوتاهش اینجا یک بار دیگه اون رو بافت میزنم. 1 2 3 4 و 5 بار توی 5 مرحله در واقع اون رو بافتم. 7 تا زنجیره میزنم الگو تکرار. 1 2 3 4 5 6 7 در فضای تک زنجیره گلبرگ بعدی یک پایه کوتاه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره فضای تک زنجیره گلبرگ بعدی یک پایه کوتاه و ادامه میدم. حالا اون رو 7 تا زنجیره اینجا میزنم. ببینید شکل بافت رو به این صورت در میاد شکل کاره. به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. 7 تا زنجیره میزنم و 4 بار نخ روی قلاب میام روی این پایه کوتاه اون رو در واقع میبافم. خب دوستان گفتم یه نکته ای رو هم در مورد این قسمت من براتون توضیح بدم که احساس کردم که باید ویدیوش گرفته بشه. به این صورت که ببینید روی موتیف آخرتون ما چون حاشیه کارمون این قسمت و این قسمت هست اینجاها حاشیه خورده نمیشه مگر اون که آخر بافت بخواد یه پای بلند اون رو جمعش کنید. پس اینجا یه مقدار متفاوت بافته میشه. روی موتیف آخر 2 تا کوتاه رو روی 2 تا گلبرگ من به این صورت بافت زدم و در ادامه 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. 2 3 4 بار هم نخ روی قلاب دارم میام روی این پایه کوتاهی که اینجا دارم به این صورت اون رو بافت میزنم توی 5 مرحله طبق الگو و در ادامه 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم میام در فضای تک زنجیره‌ایش یک پایه کوتاه میبافم و اینجا 9 زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره در فضای تک زنجیره گلبرگ بعدی یک پایه کوتاه و حالا بافت رو از ابتدای رج تکرار میکنم. 6 زنجیره 1 2 3 4 5 6 زنجیره 4 بار نخ روی قلاب و روی اولین پایه کوتاه توی 5 مرحله اون رو میبافم به این صورت و 7 زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم در فضای تک زنجیره بعدیش یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم. 9 زنجیره یک پایه کوتاه و به همین ترتیب اون رو کاملش میکنم. خب به آخر رج که رسیدیم 9 تا زنجیره رو زدیم میایم توی اولین فضا که بافت رو با زنجیره شروع کرده بودیم یک پایه کوتاه اینجا بافت میزنیم. حالا برای شروع رج دوم حاشیه میخوایم درون فضا بیایم. توی این فضا 7 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. این 7 کوتاه رو برای این میزنم که بافت رو بیارم جلوتر و میایم روی خود پایه هم یک پایه کوتاه میبافیم و در ادامه 3 زنجیره اینجا میزنم به عنوان یک پایه بلند. میام توی فضای کنار هم یک پایه بلند میبافم
و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و بافت رو حالا ادامه میدم. میام توی فضای بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 میخوام 8 9 10 و 11 تا پایه بلند توی این فضا بافتم و ادامه میدم. 5 زنجیره 1 2 3 4 5 میام توی فضای کناری یک پایه بلند میبافم انتهای زنجیره هاش و در ادامه روی این پایه‌ای که اینجا بافته شد هم یک پایه بلند میبافم. در فضای بعدی هم یک پایه بلند، یعنی 3 تا پایه بلند این قسمت بافته شد و 5 زنجیره میزنم. میام توی فضای بعد. ببین فضای بعدی فضای 9 زنجیره‌ای هست که در فضای 9 زنجیره‌ای اینجا میام 11 تا پایه بلند میبافم. به این صورت 11 تا پایه بلند رو که بافتیم در ادامه 5 زنجیره میزنیم و میام توی فضای بعدی یک پایه بلند میبافم. روی این پایه هم یک پایه بلند میبافم. در فضای بعدی هم یک پایه بلند میبافم و 5 تا زنجیره میزنم. میام در فضای 9 زنجیره‌ای باز الگو رو تکرار میکنم. 11 تا پایه بلند اینجا بافت میزنم و این الگو رو دوستان دیگه ادامه میدم. ببینید شکل بافتمون به این صورت است. 11 پایه بلند میبافم، 5 زنجیره، یک پایه بلند، یک پایه بلند، یک پایه بلند، 5 زنجیره، 11 پایه بلند و این الگو رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت بافتم. خب به این صورت الگو رو ادامه دادیم تا به آخر رج که رسیدیم. 9 تا پایه بلند بافتیم، 5 تا زنجیره اینجا میزنیم. میایم این قسمت گوشه که یه دونه پایه به این صورت داشتیم اینجا حالا توی این فضا یک پایه بلند هم اینجا میبافیم. میام روی خود پایه هم یک پایه بلند بافت میزنم، درست مثل ابتدای بافتمون که با 2 تا پایه بلند اینجا هم شروع شد. خب و حالا اینجا 3 تا زنجیره میزنم برای شروع رج بعدی حاشیه. کار رو میچرخونم. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم و روی در فضای بعدی هم یک پایه بلند. بافت رو ادامه میدم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام روی پایه بلندها روی اولین پایش یک پایه کوتاه، 4 زنجیره. یک پایه رها میشه روی پایه بعدی یک پایه کوتاه، 4 زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه کوتاه، 4 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه میبافم، 4 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه و 4 زنجیره. در ادامه یک پایه رها میشه روی پایه آخر هم یک پایه کوتاه میبافم. ببینید 1 2 3 4 5 من 5 تا فضای 4 زنجیره‌ای دارم. خب و در ادامه حالا بعد از کوتاه آخر 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام درون فضا یک پایه بلند میبافم. 3 تا پایه توی رج قبل بافته بودم، روی هر کدوم یک پایه بلند میبافم. یک بلند،
بعدی هم یک پایه بلند، پایه آخر هم یک پایه بلند و در فضای بعدی هم یک پایه بلند می بافم. به این ترتیب من اینجا اینو بکشم بیارم جلوتر. من اینجا 5 تا پایه بلند بافتم. 5 تا زنجیره میزنم و این الگو رو ادامه میدم. میام روی اولین پایه از این 11 تایی ها یک پایه کوتاه میبافم، 4 زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، پایه بعدی یک پایه کوتاه 4 زنجیره و به همین ترتیب دوستان الگو رو ادامه میدم. باید در نهایت 5 تا فضا داشته باشیم. بعد از کوتاه این قسمت 4 زنجیره میام روی این پایه ها یک پایه بلند تو فضا، روی این سه تا هر کدوم یک پایه بلند، یک پایه بلند که رو هم میشه 5 تا پایه بلند، 5 زنجیره و باز میام روی پایه بلند ها الگویی رو که بافتیم تکرار میکنیم. خب به آخر رش که رسیدیم، بعد از 5 تا زنجیره توی فضای آخر هم یک پایه بلند میبافیم طبق الگو. روی پایه بعد روی پایه بلند یک پایه بلند و روی زنجیره سوم شروع رنج هم میام یه دونه پایه بلند اینجا بافت میزنم که روی هم میشه همون 3 تا پایه بلند. ادامه میدم 1 2 3 زنجیره برای شروع رنج بعدی حاشیه. کار رو میچرخونم به رو میارم و روی پایه ها هر کدوم یک پایه بلند میبافم به این صورت. در فضای زنجیره‌ای هم یک پایه بلند، یعنی اینجا من 4 تا پایه بلند دارم. حالا بافت رو ادامه میدم 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و میام در اولین فضای این فضا رها میشه. توی فضای 4 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. البته اینجا فضای رها نشده دوستان، ما توش یک پایه بلند بافته بودیم. در اولین فضای 4 زنجیره یک پایه کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه، 4 زنجیره و فضای 4 زنجیره آخر این قسمت یک پایه کوتاه. حالا بشماریم ببینید 1 2 3 4 ما 4 تا فضای 4 زنجیره‌ای داریم. بعد از آخرین کوتاه این قسمت 5 تا زنجیره میزنم، میام توی فضا یک پایه بلند میبافم. حالا میام روی هر کدوم از این پایه ها یک پایه بلند میبافم. پایه هایی که داشتیم 1 2 3 4 و 5. در فضای زنجیره بعدی هم یک پایه بلند میبافیم و به این ترتیب اینجا ما 7 تا پایه بلند داریم. خب حالا بافت رو ادامه میدیم. 5 تا زنجیره میزنیم و میایم درون این فضاهای 4 زنجیره‌ای الگو رو تکرار میکنیم. یک پایه کوتاه، 4 زنجیره، یک کوتاه، 4 زنجیره و طبق الگو به همین شکلی که بافتیم الگو رو کامل میکنیم. این قسمت که رسیدیم یک پایه بلند اینجا و 5 پایه بلند، یک پایه بلند طبق الگو کاملش میکنیم. به این صورت رج رو به پایان رسوندم. در آخر رج هم یک پایه بلند تو فضا و 3 پایه اینجا رو که رو هم 4 تا پایه بلند دارم. حالا در ادامه 3 تا زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم به پشت و ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم تا به این صورت. در فضا هم یک پایه بلند میبافم. به این ترتیب اینجا من 5 تا پایه بلند دارم و در ادامه 5 زنجیره میزنم. میام در فضای اولین فضای 4 زنجیره یک پایه کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه،
4 زنجیره و فضای 4 زنجیره بعد یک پای کوتاه. به این ترتیب 1 2 3 من 3 تا فضای 4 زنجیره ای دارم. در ادامه 5 تا زنجیره میزنم. در فضای بعدی یک پایه بلند میبافم و میام روی هر کدوم از پایه ها حالا یک پایه بلند میبافم. روی پایه بلند ها 1 دقت کنید پایه جا نمونه، 2 3 4 5 6 و 7. در فضای آخر هم یک پایه بلند میبافم. به این ترتیب اینجا من 9 تا پایه بلند بافت زدم و بافت رو حالا ادامه میدم. 5 تا زنجیره میزنم. طبق الگو تکرار میکنم. در اولین فضای 4 زنجیره یک پایه کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه، 4 زنجیره و فضای آخر یک کوتاه. 5 زنجیره میزنم. در فضای بعدی یک پایه بلند میبافم و روی پایه بلند ها هم هر کدوم یک پایه بلند. ببینید این شکل بافت است. به این ترتیب اون رو ادامه میدیم و کاملش میکنیم. رج رو که به پایان رسوندیم 3 زنجیره میزنیم. کار رو میچرخونیم. روی هر کدوم از پایه ها از پایه بعد شروع میکنیم یک پایه بلند. 1 2 3 و 4. در فضای زنجیره‌ای هم یک پایه بلند میبافیم به این شکل و در کل اینجا ما با این 3 تا زنجیره 6 تا پایه بلند داریم. ادامه میدیم. 5 تا زنجیره میزنیم. در فضای 4 زنجیره‌ای یک کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه، ادامه میدم. 4 زنجیره، فضای بعدی هم یک پایه کوتاه میبافم. ما اینجا 2 تا فضای 4 زنجیره داریم و ادامه میدم. 5 تا زنجیره میزنم. در فضای بعدی یک پایه بلند میام میبافم و روی هر کدوم از این ببینید 2 4 6 8 9 تا پایه داریم. روی هر کدوم از این 9 تا پایه میایم یک پایه بلند بافت میزنیم. به این صورت 3 4 5 6 7 8 و 9. در فضای زنجیره‌ای هم یک پایه بلند می‌بافیم و به این ترتیب این قسمت من 11 تا پایه بلند بافت زدم. ادامه میدم. الگو رو از ابتدای رج 5 تا زنجیره میزنم. در فضای 4 زنجیره یک کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه، 5 زنجیره و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، حالا در آخر رج 3 تا زنجیره میزنیم. باز کار رو میچرخونیم. روی این پایه هایی که اینجا داریم از پایه بعد روی هر کدوم یک پایه کوتاه طبق الگو بافت میزنیم. به این صورت ادامه میدیم. یک پایه کوتاه روی هر کدوم از پایه ها. به فضای زنجیره‌ای هم که رسیدیم یک پایه بلند میبافیم. این قسمت یعنی 1 2 3 4 5 6 7. من 7 پایه بلند پس دارم. 5 تا زنجیره میزنم. ادامه میدم. در فضای 4 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه. یعنی فضای 4 زنجیره من تبدیل به یک فضا شد و ادامه میدم. 5 تا زنجیره میزنم. در فضای بعدی میام یک پایه بلند میبافم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. به
به این صورت 1 2 3. خب به این صورت پس من 11 تا پایه بلند اینجا بافتم، یک پایه همینجا که شد 12 تا. در فضای بعدی یک پایه بلند که روی هم این قسمت من 13 تا پایه بلند رو بافتم و الگو رو ادامه میدم. 5 تا زنجیره میزنم، میام در فضای 4 زنجیره یک پایه کوتاه میبافم، 4 زنجیره میزنم، فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم و 5 زنجیره میزنم و این الگویی رو که اینجا بافتم میام دور تا دور کار تکرار میکنم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، در آخر رج باز 3 تا زنجیره میزنیم، کار رو به رو میاریم، باز میام روی هر کدوم از پایه ها طبق الگو یک پایه بلند میبافم. ادامه میدم 1 2 3 4 5. دقت کنید پایه آخر جا نمونه و 6. یه دونم که این اول داشتم 7 با 3 تا زنجیره توی فضا هم یک پایه بلند که روی هم میشه 8 تا پایه بلند این قسمت. خب و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، میام در فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم. دیگه ما اینجا فضای 4 زنجیره‌ای نداریم، این آخریش بود و 5 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه بلند ها ابتدا در فضا یک پایه بلند میبافم و روی پایه هایی که اینجا دارم هر کدوم یک پایه بلند بافت میزنم. 13 تا پایه بود دیگه، رو هر کدوم یک پایه بلند میبافم، یک پایه همینجا 14، یک پایه در آخر بافته میشه که روی هم میشه 15 تا پایه بلند. یک ابتدا روی پایه ها 2 3. به این صورت ببینید دوستان ما پایه بلند ها رو بافتیم، در فضای بعدی هم یک پایه بلند می بافم و در کل این قسمت 15 تا پایه بلند بافت زدم و الگو رو تکرار می کنم. 5 تا زنجیره می زنم، در فضای 4 زنجیره یک پایه کوتاه می بافم، 5 تا زنجیره می زنم و به همین روش گفته شده این الگو رو دور تا دور کار تکرارش می کنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، در آخر رج 3 زنجیره میزنیم، باز کار رو طبق الگو میچرخونیم، روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم. این 3 زنجیره میشه یک پایه بلند، از بعد اون شروع میکنم 2 3 4 5 6 7 8 پایه بلند، در فضا یک پایه بلند همینجا می بافم که روی هم میشه 9 تا پایه بلند توی این قسمت. بافت رو ادامه میدم 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. حالا میام توی فضای بعدی، ببین اینجا دیگه فضای 4 زنجیره نداریم، یک پایه بلند اینجا می بافم و ادامه میدم روی 15 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند رو بافت میزنم 1 2. به این ترتیب ادامه میدم 15 پایه بلند می بافم. خب به این صورت 15 تا پایه بلند بافتم، یک پایه بلند هم اینجا 16، در فضای بعدی هم یک پایه بلند می بافم. پس این قسمت من در کل 17 تا پایه بلند رو بافت زدم و ادامه میدم 5 تا زنجیره میزنم 1 2 3 4 5. بله در فضای بعدی یک پایه بلند می بافم و باز میام روی پایه بلند ها هر کدوم یک پایه بلند می بافم و به این ترتیب الگو رو کامل میکنم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، این قسمت 17 تا پایه بلند داشتیم، اینجا هم 9 تا و در ادامه حالا 3 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم بیرون میارم، روی 9 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 شروع به بافت پایه بلند میکنم 2 3
4 5 6 7 و 8 که با 3 تا زنجیره شروع رجم ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 روی هم 9 تا پایه بلند بافتم. حالا توی فضای 5 زنجیره‌ای میام اینجا پایه بلند میبافم. 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5 و ادامه میدم روی 17 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 17 پایه بلند که بافتم ببینید به این صورت. دیگه تقریبا میشه گفت روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم. در فضای زنجیره‌ای هم 5 تا پایه بلند میبافیم و به این ترتیب این الگو رو، این رج رو به پایان میرسونیم. به این شکل روی هر پایه هم میام یک پایه بلند میبافم. ببینید این آناناسی اینجا شکل گرفته. به این ترتیب کامل میکنیم. رج رو که به آخر رسوندیم، پایه بلند آخر رو که میخوایم دو تا یکیش رو انجام بدیم، میایم با رنگ جدید اون کار رو انجام میدیم به این صورت. و حالا اینجا 3 تا زنجیره میزنیم طبق الگو، بافت رو میچرخونیم به پشت. بله، میتونیم اضافه های نخ رو هم همراه کنیم. حالا در ادامه بافتم یک پایه رو من رها میکنم، میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. اینجا عذر میخوام دوستان، یک زنجیره دیگه هم میزنم. 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله و پس یک پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. یک زنجیره میزنم اینجا، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، روی پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره و به این ترتیب این الگو رو ادامه میدم تا به آخر رج برسم. یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره. به این صورت اون رو ادامه میدم تا به پایان رج برسم. به آخر رج که رسیدم، یک پایه آخر رها میشه، روی زنجیره سوم شروع رج میام یک پایه بلند میبافم، دو تا یکیش رو با رنگ زمینه بافتم انجام میدم و به این صورت نخ جدید رو اضافه میکنم. نخ‌ها رو میکشم و اینجا حالا 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 زنجیره، کار رو میچرخونم، این رنگ رو هم دیگه کاتش میکنم و در ادامه بافتم حالا میام توی فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، روی پایه یک پایه بلند، این الگو رو ادامه میدم. در فضا یک پایه بلند، روی پایه یک پایه بلند. به همین ترتیب دوستان این الگو رو ادامه میدیم. این پایان در واقع بافتمون هست. به این صورت اون رو ادامه میدم و کاملش میکنم. ببینید این میشه شکل بافتم. به این ترتیب روی هر پایه یک پایه بلند، در فضاها یک پایه بلند. خب دوستان به این صورت ما رج پایانی بود که اون رو به اتمام رسوندیم و در پایان رجمون ما میایم درست طبق الگویی که شروع به بافت کردیم از این قسمت این بالا رو بافتیم، همون الگو رو تکرار میکنیم، میایم قسمت پایین بافتمون رو به همین شکلی که میبینید بافت میزنیم. فوق العاده جذاب و زیبا و کاربردی هست. خودم عاشق این کار شدم.
امیدوارم که شما هم از آموزش این کار زیبا لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.